لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. حاج بابا میگم قریب اومدیم یک دعا کرد پروردگارا عمر ما رو به درگاه بی‌نیازش اینا برادرها ما уже رسیدیم انشاءالله که عمره را میکنیم با همراه بابای قند بابای محمد. بابای عبدالرحمن ما اینا که عمره رفته سه میقات رفته اومدیم بابا جون یک دعا گفته بابای قند که یک بابای محمد یک طواف میره و یک طواف بریم عمره کنیم بیایم یک دعای خوب ممتکو خدا حجمونا قبول کنه الله اکبر. اینک بابا عبدالرحمن هم خرسندی هستی بوار که دیگه ای خرسندیش نمیدونه چیکار کنم پیش بیار نزدیک بیار خرسندی بابا عبدالرحمن بینه حاجی جان حج مبارک شوه مبارک شوه خرسند هستی خرسند دیدی که اسلام آدم با کی جاها میبره چقدر عزت میده اسلام وقتی که بابا عبدالرحمن اسلام قبول کرد چقدر خداوند عزت و آبروش داد امروز در زمین مقدس در سرزمین مقدس در نزدیک خانه خدا مثال حج کرد اومد اینجا استراحت داره استراحت کرد خدا شفای کامل تای بابای نورا الله اکبر. خیر ما میریم رفتیم لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد ونعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. بابای خان هازی همین اتوبوس‌ها کو جاشو دیگه شیداگانی خیروستاکی میرفتن گاسیچه ما همه قریب همه دنیا بابا پیاده می اومدم خوبه او پیاده اومدم خوبه هازی خیلی شیدا او در اتوبوس زرد میشینی با همجا با ایجا میشینی اوست میره دالش میره. بیا حاجی جون بیا راه گرده شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لطنه اوهان زبا اوهانیو کو بابای خان اکی نهاز اومد روی مینا چی اشو شنیداری احساسات چی خیلی احساسات یکم بار میبینی اونه خدا را که عشق خراب میگذاره نه یکم با هم 10 با میبینی با همون نمودی ها هم خیلی مهر محبت داره ها همجا چی خیلی بو احساس کرده سی احساس یک احساس کردم که بنده بهترین که الله مهربان اونه خودش دعوت کرده میریم شما رفتیم حاجی جان رفتیم خوش به حالت حاجی جان رفتیم الله اکبر بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر. الحمدلله الله اکبر الله اکبر الله اکبر. بابای خان بابای محمد حاجی کدوم نماز خونده استی شما میخونی شما نماز شام اینا بابای محمد نماز شما که در جو خونده است خوش به حالت حاجی خوش به حالت خوش به حالت حاجی در حق مردم تاجیکستان دعا کن در حق مردم تاجیکستان دعا کن
Allahu Akbar. در حق دعا طلب و دعا کو کسانی که دعا طلب کردن کسانی که فرزند طلبان، کسانی که شهوت طلبان، خدای مهربان مراد و مقصد خواهد. الله اکبر. خوش به حالت حاجی. میگه یا میگن که ایکیجوین ما گفتیم که از تاجیکستان میگه تاجیکستان میگه امام رحمان ما گفتم امام رحمان البخاری میگه تاجیکان البخاری میگن ما گفتم شما اینجا میگه ای اندونزیا ماشاءالله در حق جناب ولایت دعا کن. در حق جناب ولایت دعا کن. الله مهربان پیشوای ملت جناب اولی را اونش دراز تن شخصیت کنه خدمت اسلامیش از این هم زیادتر زمان الله مهربان بالای سر مردم تاجیکستان ما دعاگو باشه الله مهربان به مراد و مقصد آرزویی که دارن برسن. الله اکبر. بابای خان الله اکبر. الله اکبر. الله اکبر. الله اکبر. الله اکبر. بابای خان به بابای خان گوش کن امی جاکو майда усу мерӯ усу е бача ита сахт ки мепара ами тана гардана сахт ки бабра инҷа бандиш айси ба усунат бандиш мана атина фи дунё санати фи лохирати санати ва қина азабаннар ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار ربنا صفا إن الصفاء والمروة کوی صفا با سوی مروه میرویم. اینا بابای خان در مهنتاشان نگاه کنه ده همی جنان در خدمت هست های تمام میریم ها بابای خان بربری شاپ شده این اول میزنی با میره میتوش که مقصد عمره را بود کردیم سرو را آمدیم تایشی دادیم تایشی آمده بریم انشاءالله.
بابای خان نگاه کن. اینی جایی که میبینی ازش قادم میارم این جایی که نمیبینی این جایی که میبینی بابای خان نگاه کن. نه توجیکستان از دوشنبه بگیر رفته زیشمو نگاه بابای خان جزاخه میمونش رفتم شوکه اینجا Çok gazeteci patriarch. Şef pamojim, şef padajdi. Şef cevap pamagu, diga baba khan. این خونه جمعه که می‌بینید یا توالت خونه ابو جهل است. دیدی خونه شف کالون ده همون وقتش خونه کالون بود. کالون همین مکتب بود. ابو جهل نمیدونم ابو جهل مسلمان شده نیست اوه آنی گردی مایده هستا. اگر خونه حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلام بود. آن جون مسعود خونه ابو جهل توالت چیده. برای که همون وقت دیگه ابو جهل همون شور نجاسا و چیزایی سری رای این زبان میگه اسم پارتو آنا خونه و نشون میده توالت چی لگه اوزی نه خونه ابوجهل توالت چی لگه دیده بچه اینا نگاه بابای خان نگاه خونه ابوجهل این میجا تو اون اونجا توالت چی لگه دیدی آنا که نگاه اینی مایده خونه حضرت پیغمبر بود اینی مایده او تاج خونه شه آنا که یه چیز دیگه با نشون میدم هو اونجا کو هو اونجا جای توالت چی لگه شه او رفته مازی نشون میده رفته پاوزش کنیم بابای خان اینی زبور دیدی اینی زبور دیدی نه این میگه اهل قریش فهمیدی در قرآن سوره نازل شده کو برای همه امترین است جای ام نه او جای امترین دیدی زبور شدی چند قبلنده انا که نگاه کو بابای خان استو هو اون خونه را دیدی هو اون خونه را دیدی هو آن خونه زرد ای اکا هو اون خونه زرد چرکنجا دیدی آن موجا حضرت پیغمبر صلی الله علیه آنجا توالت چیدگی های آن موجا اونا هو آن موجا توالت چیدگی هو آن موجا اونا هو آن موجا دیدی آنجا توالت چیدگی های آن که نگاه که بابای خان نگاه هوجی اینجا خونه ابو جهل اینجا توالت ابو جهل دیدی اینجا خونه توالت کردن آن اینجا همسایگیش بود فهمیدی حضرت پیغمبر همسایگیش بوده ها اونجا توالت چیدگی های در خونه ابو طالب ها خونه ابو طالب های همونجا توالت جای توالت چیدگی شه ها اونجا جای توالت شه خیلی نه چی گفتنی یکو یکون گفتنی داری همه ابو جهل با اخلاق دیدی که عاقبت چی شد قدر رسول خدا را غم داد صلی الله علیه و اینا تو آخران و قیامت خانه ابو جهل حاجت خانه شد برای همین هیچ وقت میگن که ابو جهل مسلمان شدنی نیست یعنی که همه آدمات بدگهر اشاره شدن که همون کاری بدی و کاری خدا بخبری عاقبت شدن خیلی یعنی ابو جهل مسلمان شدنی نیست فهمیدی پیرو ابو جهل نشین بعضی آدم‌ها نگهبان تو باشه